وعده این شد که خود را آرام کنم، نه جهان اطراف را. معجزه شد و جهان اطراف نیز آرام گرفت. شمس تبریزی. سلام زیرسی. رسیدی کلید 21، یعنی 21 هفته است که تصمیم گرفتی از 5% برتر جامعه باشی، که واقعا هم خواهان و لایق بهترین هایی. به تبریک میگم. بذار بقیه برن دنبال ترند، تو پی خودت باش و چشم اندازتو دنبال کن. امروز میخوام یه خورده پخته تر و قابل فهمتر در مورد این حرف بزنیم که آیا از حقیقت یکسان واقعیت متفاوت به وجود میاد؟ در این کلید مثال هایی میزنم تا جا بیفته برات. به این وایس گوش بده. یک صدای واحد، 14 برداشت متفاوت. خودت ها، نه یکی دیگه. خودت روی هر عبارت تمرکز کنی همونو میشنوی. آیا چشم و گوشت دارن اشتباه میکنن یا مغزت داره فریبت میده؟ اگر مغز خروجی یا نتیجه از اطلاعاتی که توسط حواس پنجگانه بینایی، شنوایی، بویایی، لامسه و چشایی داره میگیره، پس آیا میتونیم نتیجه مغزمون که محیط اطرافمون و شرایط زندگی رو ساخته تغییر بدیم؟ بذار یه جوری دیگه تست کنیم. همین الان یه نگاه به دور و برت بنداز. چند تا چیز میبینی که رنگش قرمزه؟ سری بهم بگو. حالا چشاتو ببند. بهم بگو چند تا چیز دور و برت هست که رنگش سفیده. دقیق بگو ها. خب شاید بگی مویی من که سفیدا رو نشمردم، قرمزا رو شمردم. دقیقاً همینه. تو تمرکز کرده بودی تا قرمزه رو ببینی، نه چیز دیگه ای. و حتی اگه فقط یه قرمز دور و برت هست پیداش کردی و 10 تا سفید دیگر رو ندیدی، چون تمرکز و توجه تو به سمت قرمزا بود. حالا تصور کن انداختنت وسط این جهان پر از رنگ و کسی هم بهت نگفته دنبال کدوم رنگ بگردی. در نتیجه تا از بدو تولد تا به الان سردرگمی، مگر اینکه خودتو لایق دونسته باشی که زندگی بکنی. پس باید شجاعت انتخاب فقط یکی از رنگ‌ها رو داشته باشی. مویی اگه اشتباه انتخاب کردم چی؟ جواب هیچ کس نمیدونه. هیچ کس نمیدونه درست کدومه. هیچ کس. این کلید بچه‌ها علمی ترین کلید گنج قارونه. البته منابع همه کلیدها تو دیسکریپشن هر کلید هست. میخوام اینجا با چند خطای شناختی ذهن آشنات کنم. ذهن عاجز، خطاکاره، که در این دنیای پیچیده حقم داره. ما هم جانوریم، ولی تنها وجه تمایز ما هوشیاری و هوشمندی ماست که باعث دستاوردهای فوق‌العاده پیچیده شده که خود ذهن رو هم دچار خطا میکنه. خطاهای شناختی انقدر زیادن که دسته‌بندی شدن. سازوکار اینطوریه که مغز اطلاعات دریافتی رو میخواد با سرعت هرچه تمامتر فیلتر کنه، چون زمان و انرژی کافی برای تحلیل همه اطلاعات وجود نداره. حالا عده‌ای هستن که به مکانیزم RS ساقه مغز ربطش میدن، ولی عده‌ای هم نه. ولی همه میدونیم مغز فیلتر میکنه تا از اطلاعات ورودی به یه خروجی و نتیجه برسه و همینجاست که دچار خطا میشه. و 2 تا خطا هست که باعث میشه برداشت ما انسان ها از حقیقت یکسان واقعیت های متفاوت بسازن. خطای اول زمانی اتفاق میفته که اطلاعات زیاد و پیچیده شده و مغز، دقت کن، جای این که همه اون اطلاعات رو تحلیل کنه، فقط اونایی رو میبینه که باورهات رو تایید میکنن. دوباره باورهات رو تایید میکنن. دوباره فقط اطلاعاتی رو تحلیل میکنه که باورهات رو تایید میکنن. پس همیشه تا الان و تا همیشه سیاهی بوده، سفیدی بوده، نور بوده، تاریکی بوده، ظلم بوده، مهر بوده، جنگ بوده، صلح هم بوده، جهل بوده، آگاهی هم بوده، بدبختی بوده، خوشبختی هم بوده، بد بوده، خوب هم بوده، فقر بوده، ثروت هم بوده. اما این خطای شناختی داره از طرفی به ما میگه که همیشه همه اینا بوده. آدما ولی دنبال همون چیزی رفتن که باوراشون تایید کرده. دوباره میگم
دنبال همون چیزی که باورهاشون رو تایید کرده. فکر کن مغز بادیگارد یه پارتی شبانه است، بعد 1000 نفر دم در که میخوان بیان تو. اینجا مغز نمیتونه که دونه به دونه اسم شب رو بپرسه ازشون. پس چیکار میکنه؟ فقط همونایی رو که میشناسه رو راه میده. حالا شاید اونایی که میشناسه 4 تا آدم چپرچلاق چیپ باشن، اما مغز میگه مهم نیست، مهم اینه که آشناست. گرفتی دارم به چی میرسم؟ هر جای زندگیت که مشکلی هست و از یه چیزی ناراضی هستی و دوستش نداری، قطعاً در طولانی مدت بر اساس یک باوری که داشتی در ذهنت و یه فعالیتی که انجام دادی به این نتیجه رسیدی و این نوع نتیجهش که الان داری میبینی. حالا خطای دوم، وقتی اتفاق میفته که مغز اطلاعات رو فیلتر کرده و به نظرش بی‌معنی میاد، میگه خب که چی؟ ولی از اونجایی که فیلتر کرده تا به نتیجه برسه، پس خودش دست به کار میشه و موضوعاتی که شاید کاملا بی ربط باشن و به هم ربط میده. مثلا دیدی طرف میگه مشهدی‌ها فلان، تهرانی‌ها بهمان، اگه بپرسی چطور میگه آره من مثلا یه معامله داشتم نمیدونم با یکیشون سرم کلاه گذاشت. اما خب مردی که پوفیوس، تهران 20 میلیون جمعیت داره، تو چون با یکیشون به مشکل خوردی که این رفتار رو نمیتونی تعمیم بدی به همه تهرانی‌ها و کل تهران. یا یه مثال دیگه این که میگن تو ایران نمیشه. تو همین ایران، همین وضعیت، همین شهری که هستی، کسانی هستن که دارن رویای تو رو زندگی میکنند. پس چرا وضع الان تو ربط میدی به کشور، به کل کشور؟ حالا یه مثال باحال میزنم تا این مفهوم حقیقت یکسان واقعیت متفاوت رو بیشتر درک کنی. ببین 1 تومن دم نونوایی میشه 1000 تومن، نه 20 تومن میشه 20000 تومن، 50 تومن میشه 50000 تومن. طرف تو میگه آقا نون شما 100 تومن میشه، تو 100,000 میدی، میگه دستگاه کارتخوانم همونجاست. حالا میری دم قصابی میگه راسته شما 2 تومن میشه، یا میگه قربان قابلی هم نداشت 3.5. اینجا منظور از هر 1 تومن 1,000,000 تومنه. حالا میری دم بنگایی، فروشنده این فایلو 5 تومن قیمت گذاری کرده. قربان ما فایلمون از 3 تومن شروع میشه. اینجا اسکناس 50,000 تومنی در نکنی باقیش هم بگی انام بچه ها. منظور 3 میلیارد تومنه. وقتی میگه 3 تومن 3 میلیارد تومن. میبینی؟ نسبت به مکانش. آره هر 1 تومن میشه 1 میلیارد تومن. هر کس بسته به موقعیت، حقیقت و اون شرایطش یه چیز یکسان میبینه و یه چیز متفاوت میبینه. این خیلی اینا همشون نسبت به شرایطی که توش هستی، نسبت به دیدی که بهش داری و نسبت به اون باوری که تو داری اینا تغییر میکنه. حالا من یه سوال ازت دارم. فکر میکنی ذهن هدفمندی داری؟ باید بگم قطعاً زندگی تو هدفمنده. اگه خودت هم هدفاتو آگاهانه و جوری که میخوای تنظیم نکردی، مغزت برای تو این کارو کرده. چون از اول داریم میگیم مغز همواره اطلاعات دریافت میکنه، فیلتر میکنه و به نتایجی میرسه. معیار و پارامتر نتایج چیه؟ هدف تو. حالا اگه تو آگاهانه هدف نداری، مغزت این کارو میکنه. هدفو میدونی چی میذاره؟ حفظ بقا و انرژی. بنابراین اصل رنج و لذت رو پیاده میکنه واسه تو که خودش یه دنیا بحثه. اصلا این خودش یه قسمت جداگونه میخواد. حالا همه عوامل تنبلی، افسردگی، پورن، اعتیاد و الکل مال زمانیه که آدما بی هدفن. حالا به یه جنبندی برسیم زیرسی. ببین همه ما بند زمانیم و زمانم که رو به جلوه، یعنی رو به آینده حرکت میکنه. پس ما هم به هر حال رو به جلو حرکت میکنیم، اما انتخاب خودمونه که رو به جلو به سمت چی حرکت کنیم. قطعا پیشنهاد میکنم کلید شاکلید دوم و سوم رو تماشا کن.
و خودت با اصول ساده‌ای که بهت آموزش میدم چشم اندازتو تر کن. یادت باشه پیرامون تو آینه بدون ارفاق درون توست. و بازم دیگه رسیدیم به اونجا که بگم ازت میخوام چنل رو سابسکرایب کنی. میدونم درخواست تکراریه، اما هر چی بیشتر سابسکرایب کنید ما میتونیم به زیرسی‌های بیشتری کمک کنیم. قدرتو بدون. چاو چاو.